وارد نرم افزار میشیم، تمپلیت مورد نظر خودمون رو اجرا میکنیم که برای بحث حالا اچ‌وک و قسمت کانال کشی خودمون من تمپلیت مکانیکال رو اجرا میکنم، بر روش کلیک میکنم، منتظر میمونم تا تمپلیت مورد نظر برام اجرا بشه. خب همونطور که میبینید در این قسمت پنجره پراجکت بروزر من از قسمت مکانیکال و پلامینگ تشکیل شده و قسمت‌های مختلف خودش رو در بر داره که ما حالا با توجه به کارمون قسمت اچ‌وکش رو اجرا خواهیم کرد و حالا با توجه به مدارکی که در قسمت‌های مختلف قرار داره که حالا در ارتباط بهش آشنا هستیم و توضیحاتش رو دادیم بهش میپردازیم. خب ابتدا وارد قسمت سیستم میشیم در ارتباط با قسمت اچ‌وک و ابزارهایی که در این قسمت قرار دارن توضیحاتی رو بهتون خواهم داد و در نهایت هم یک پروژه رو لینک میکنیم و عملیات کانال کشی رو بر روش اجرا میکنیم. خب اولین ابزاری که میخوام توضیحش رو بهتون بدم ابزار داکت هست برای ما که همونطور که میبینید با شورتکت DT هم میتونید عملیات ترسیم رو انجام بدید. من براش کلیک میکنم. خب همونطور که میبینید یک نوار سبز رنگ برای من در این قسمت قابل مشاهده هست که بخوام تک تک براتون توضیح بدم. همونطور که من اومدم حالا این ابزار رو قسمت داکت رو انتخاب کردم، در این قسمت پنجره مشخصاتش برای من ظاهر شد که میشه گفت حالا مواردی که در این قسمت قرار داره در این قسمت هم برای من قابل نمایش هست که در این قسمت عرض و ارتفاع کانال مورد نظر رو به من میده که شما میتونید بیاید و عرض مورد نظر خودتون رو انتخاب بکنید و همچنین در این قسمت ارتفاع کانال مورد نظر من رو میده که باز هم میتونم من با توجه به کاری که میکنم و محاسباتی که انجام دادم بیام و اون اندازه دلخواه خودم رو انتخاب بکنم و شروع به ترسیم کردن بکنم و در این قسمت هم مقدار آفست رو به من خواهد داد که دقیقاً مقدار آفست رو من در این قسمت هم میبینم. بحث لول یا مدرکم در چه قسمتی میخوام این کانال کشی رو انجام بدم در این قسمت نمایان هست که من مدرک شماره 1 رو انتخاب کردم. در این قسمت که بخش دایمنشن هست و شما میتونید اون عرض و ارتفاع مورد نظر خودتون رو حالا که در این قسمت هم نمایان هست بیاید و انتخاب بکنید و در این قسمت هم حالا میتونید اپلای بزنید و شروع به ترسیم بکنید. در این قسمت یک سری ابزارهایی برای ما نشون داده میشن که حالا باشین آشنا هستید، چرا که در قسمت پایپینگ و حوزه پلامینگ که قسمت لوله کشی و مربوط به درس قبلی ما بود توضیحاتش رو بهتون دادم که صرف نظر میکنم و توضیحات این قسمت چون دقیقاً همون موارد رو شامل میشه. خب شما زمانی که کانال مورد نظرتون رو ترسیمش میکنید تو مقدار آفست مورد نظر میبینید که برای شما ترسیم صورت میگیره و زمانی که براش کلیک میکنید در این قسمت برای شما یک پنجره ظاهر میشه و انواع داکت ها رو شما در اینجا مشاهده میکنید، مثل قسمت پایپ های ما، لوله های مختلفی رو که در اون قسمت میتونید مشاهده کنیم. در این قسمت کانال ها و داکت های مختلفی رو میتونیم مشاهده کنیم که همونطور که میبینید در دسته‌بندی خاص خودشون قرار گرفتن. داکت هایی که حالت بیزی شکل برای ما دارن، داکت هایی که به صورت مربعی هستن و داکت هایی که به صورت دایره‌ای برای ما هستن که حالا هر کدوم از اینها حالا با توجه به کاربرد خودشون در زمینه خاص خودشون به کار میرن و شما زمانی که حالا میایید و داکت مورد نظر خودتون انتخاب میکنید در این قسمت گزینه ادیت تایپ هست. شما که زمانی که بروش میاد کلیک رو انجام میدید چنین پنجره‌ای برای شما ظاهر میشه. در قسمت روتینگ پریفرنسز دقیقاً میشه گفت همون حالت قسمت پایپینگ ما هستن و یک سری فیتینگ هایی رو ما باید برای کار خودمون بیایم و در این قسمت بارگذاری کنیم که دقیقاً مثل حالت لوله هایی که ما میخواستیم و اتصالات مختلف رو میامدیم بارگذاریش رو انجام میدادیم و برای پروژه خودمون استفاده میکردیم. و همچنین در این قسمت شما میتونید داکت سایز بیاید و سایزهایی که مد نظرتون هست رو قرار بدید. زمانی که براش کلیک میکنم ببینید وارد قسمت مکانیکال سیتینگ میشه و در این قسمت میرید و داکت مورد نظرتون رو مشاهده میکنید و همچنین میتونید نیو سایز بزنید یا دیلیت سایز بکنید و سایز مورد نظرتون رو وارد کنید و از این قسمت هم میتونید برای لود فامیلی کلیک کنید و وارد قسمت داکت بشید و حالا با توجه به قسمت مورد نظرتون که حالا قسمت اتصالات هست یا تجهیزات جانبی بیایید و مواردی که بهش نیاز دارین رو بارگذاری کنید و در پروژهتون مورد استفاده قرار بدید که ما حالا
در این قسمت بحث اتصالات هست. وارد قسمت فیتینگ میشیم با توجه به اینکه کانالمون به صورت دایره‌ای هست، مربعی هست و بیزی شکل هست یا موارد دیگه، میایم و انتخاب میکنیم که چه اتصالی مورد نظرمون هست، زانویی هست، سرا هست، تبدیل ها هست. میایم انتخاب میکنیم و بارگذاری رو انجام میدیم، برای اوپن کلیک میکنیم و بقیه موارد که میشه گفت دقیقاً شبیه قسمت پایپ های ما هستن و دقیقاً همون مراحل رو ما در اینجا تکرار میکنیم. خب من اینها رو میبندم. خب ابزار بعدی که حالا توضیحش رو بهتون بدم، خب از این حالت خارج میشیم. ابزار بعدی قسمت دایت پلیت هولدر هست که دقیقاً همون حالت پایپ پلیت هولدر ما رو خواهد داشت و دقیقاً به صورت ترسیم خطی میاد کانال های ما رو انجام میده که زمان که حالا برش من کلیک بکنم میاد به صورت خط و ترسیم رو به صورت خط به ما نشون میده. حالا با توجه به ترسیمی که انجام میدیم و زمانی که میایم خط مورد نظر خودمون رو انتخاب میکنیم، بر روی کانورت پلیت هولدر میایم کلیک رو انجام میدیم و میاد کانال ما رو به صورت حالا حجمی که بهش میده ترسیم میکنه. که در این قسمت هم حالا بحث خطایی که ممکنه بهتون به صورت اخطار بده، بحث اینه که دو طرف کانال ما باز هست، چون حالا سیستمی رو براش در نظر نگرفتیم که حالا در جلوتر بهش میپردازیم. که همونطور که میبینید کانال ما ترسیم میشه. تجهیزات دیگه قسمت داکت فیتینگ هست که حالا اتصالات مثل زانویی، سراحی و قسمت‌های مختلف رو خواهیم داشت که مثل قسمت پایپ فیتینگمون خواهد بود. قسمت داکت اکسسوری رو داریم که بحث تجهیزات جانبی داکت ما هستن، مثل ابزارهایی مثل فایر دمپرها و بالانسینگ دمپرهای ما. در این قسمت فلکسی داکت رو داریم که داکت های انعطاف پذیر ما رو برای ما ترسیم میکنن که در این قسمت هم فلکس پایپ رو داشتیم که حالا براش اگر کلیک بکنیم همونطور که میبینید میاد و داکت مورد نظر ما رو برای ما ترسیم میکنه که قابل انعطاف هست. خب از این ابزارم من خارج میشم. گزینه بعدی گزینه ایر ترمینال ما هستن که وظیفه پخش هوایی که تهویه مطبوع صورت گرفته و اون هوای مطبوع فضای مورد نظر ما رو تامین میکنه، از طریق این دریچه ها به داخل اون فضا هدایت میشه که ایر ترمینال های مختلفی رو ما داریم که با توجه حالا به فضایی که میخوایم قرار بگیره میایم و ایر ترمینال های خودمون رو قرار میدیم که ایر ترمینال های ما که در این قسمت هم قرار میگیرن حالت اگزاست داریم، ریترن و حالت ورودی که قسمت سوپلای ما هستن که حالا با توجه به کارمون میتونیم بیایم و انتخاب بکنیم. همونطور که میبینید زمانی که من یک ایر ترمینال ورودی رو انتخاب میکنم و یک ایر ترمینال خروجی، تفاوت‌هایی رو دارن که در این قسمت با 2 خط به من نشون میده و در این قسمت با 1 خط. زمانی که من بر روش کلیک میکنم ایر ترمینال مورد نظر خودم رو، در این قسمت میتونم آفستش رو اعمال کنم که در چه سطحی از لول مورد نظر من قرار بگیره و در این قسمت مکانیکال میتونم جهت هایی که نشون به من میده که حالا این ایر ترمینال که در نظر گرفتم از 4 جهت اون CFM مورد نظر فضای من رو تامین میکنه که در این قسمت میتونم من تیک های مورد نظرش رو بردارم و نشون بدم که صرفاً من زمانی که از این ترمینال دارم استفاده میکنم در 2 جهت بیشتر اون CFM رو از 2 جهت برای من مقدارش رو تامین میکنه و از 4 جهت نیست. و همچنین در این قسمت مقدار فشاری که افت فشاری که ایجاد میکنه و همچنین مقدار اون CFM یا جریان هوای مورد نظر که تامین میشه مقدارش چقدره، که این ایر ترمینال مقدارش 235 لیتر بر ثانیه هست که حالا توی هندبوک ها و کاتالوگ ها بیشتر بر مبنای CFM میشناسن، فوت بر دقیقه، که حالا اگر بخواید شما این میزانش رو تغییر بدید با توجه به قسمت هایی که قبلا هم توضیحاتش رو بهتون دادم میتونید وارد تب منیج بشید، در قسمت یونیت وارد میشید و از قسمت دیسیپلین میتونید HVAC رو انتخاب بکنید و ایرفلو رو بر روی فوت بر دقیقه قرار بدید، حالا با 2 رقم اعشار و اون واحدش هم برای من نشون داده بشه. زمانی که اوکی میکنم و ایر ترمینال خودم رو انتخاب میکنم همونطور که ببینید واحدش برای من تغییر میکنه و بر حسب CFM قابل نمایش هست
و این هم حالا توضیحاتی در ارتباط با قسمت ابزارها بود و حالا اتصالات و تجهیزات جانبی که در قسمت کانال کشی مورد استفاده قرار میگیره و حالا ما یه مقدار سریعتر هم ازش میگذریم چون خیلی از مواردش مشابه قسمت پلامینگ ما بوده و توضیحاتش رو در اون قسمت بهتون دادم و دقیقا مشابه همه. وارد قسمت سیستم میشم مجددا و بر روی این پیکان گوشه HVAC کلیک میکنم. پنجره مکانیکال سیتینگ برای من باز میشه و در این قسمت که بخوام یک سری توضیحاتی رو در ارتباط با قسمت داک سیتینگ بهتون بدم، در قسمت هیدن لاین که دقیقا همون حالتی هستش که ما در قسمت پلامینگ داشتیم و توضیحاتش رو در اون قسمت بهتون دادم، در قسمت داک سیتینگ هم دقیقا همون حالت پایپ سیتینگ رو خواهیم داشت و دقیقاً این تیکی که در اینجاست میاد اون فیتینگ های ما، اتصالات ما که در قسمت پایپ در حالت زانویی بهتون نشون دادم. زمانی که تیکش رو برمی‌داریم، زمانی که اسکیل رو می تغییر میدیم، هیچ تغییری ایجاد نمی‌شد که دقیقاً همون کار رو برای قسمت کانال های ما و داکت های ما میاد انجام میده. قسمت مقدار چگالی و اون ویسکوزیته یا گرانه روی دینامیکی ما رو مقدارش رو لحاظ کرده. در این قسمت برای زمانی که ما میایم یک سری برچسب ها در هنگام اندازه‌گذاری، زمانی که ما میادیم تگ رو انتخاب میکنیم و عملیات اندازه‌گذاری رو برای حالا کانال های خودمون اعمال میکنیم، یه سری حالا پیشوندها پسوندها قرار میگیره که در کانال های مربعی، دایره‌ای و بیضی شکل به چه صورت قرار بگیره که در این قسمت به صورت جداگونه برای ما اعمال شده. زمانی که ما به طوری که در قسمت پایپ ما صرفاً اون حالت پیشوند و پسوند رو صرفاً برای حالت لوله داشتیم و فرقی بین لوله ها نبود چون لوله ها کلا دیگه به صورت دایره‌ای هستن، ولی در قسمت کانال ها به صورت دایره شکل، بیضی شکل و مربعی داریم که هر کدوم از اینا رو میتونیم بریم تعریف کنیم. در این قسمت هم نحوه نمایش کانال ها در هنگامی که به سمت بالا و به سمت پایین قرار داده میشن به چه صورت برای ما نمایش بده. قسمت بعدی قسمت زاویه هست که میشه گفت مشابه حالت پایپ ما هست که زمانی که ما این قسمت رو انتخاب میکنیم ما دو گزینه داشتیم، ولی در قسمت داک سه گزینه داریم که حالا تفاوتش در چیه؟ تفاوتش در اینه که در انتخاب اولی که داریم هر زاویه‌ای که میریم ترسیم میکنیم برای ما محدودیتی در انتخاب زاویه ها نخواهد داشت و داکتی که میریم ترسیم میکنیم با هر زاویه میتونیم ترسیم بکنیم، دقیقاً مثل حالت لوله های ما. و در این قسمت هم زمانی که انتخاب میکنیم یک سری زوایا رو انتخاب میکنیم و بر اساس این زوایا میایم و کانال های خودمون رو ترسیم میکنیم که میتونیم حالا تیکش رو برداریم یا بذاریم که در هنگام ترسیم چنین زاویه‌ای برای ما اعمال بشه. و تنها حالا فرقی که داره این گزینه است که برای ما اضافه شده که زمانی که میایم و انتخابش میکنیم نحوه ترسیم زاویه رو با مقدار 1 درجه 1 درجه برای من قابل نمایش میذاره و میتونم من مقدارش رو 1 درجه 1 درجه تغییر بدم که میتونم اینو من تغییر بدم 45 درجه بذارم، 30 درجه بذارم با توجه به کارم که حالا میشه گفت همون حالت استفاده از تمامی زوایا برای من بیشتر کاربردی باشه. قسمت کانورژن هست که دقیقاً همون حالت قسمت پایپ سیتینگ رو خواهد داشت که در اینجا اون کلاس سیستمی که استفاده میشه که جهت تامین هوای ورودی من، هوای برگشت و هوای اگزاست من هست که با توجه به هر کدوم از اینا میتونید انتخاب بکنید. نوع داکتتون رو در این قسمت انتخاب بکنید، مقدار آفستش رو بدید که دقیقاً همون حالت پایپ رو برای ما داره که شما حالا در درس قبلی زمانی که ما داشتیم لوله های آب گرم و سرد مصرفی رو ترسیم می‌کردیم در قسمت سیتینگ میومدیم یه مقدار آفستی میدادیم و نوع لوله‌مون رو مشخص می‌کردیم. در این قسمت هم دقیقاً همون هست و میاد شما نوع کانالتون رو مشخص می‌کنید که از چه کانالی استفاده بکنید برای ترسیم این حالت و مقدار آفستش چقدر باشه که دقیقاً هم